بنابراین دو مسخره باز اومدن میگن چی؟ یکیش میگه که من میخوام در تاجیکستان چی بسازم؟ مترو در تاجیکستان مترو. شما همین ما وقتی که زمین خانه مانا پابل میکردیم دو تا بیل میگرفتیم از تک زمین آب میبرومد. حالا با این حالت شما چگونه میتونیم مترو سازید در دوشنبه؟ ما در دوشنبه اتوبوس نمیتونیم، حرکت اتوبوس، قاعده حرکت اتوبوس نمیتونیم تنظیم کنیم. ورود به دوشنبه، وارد شدن به دوشنبه پولکی میشود. چه عروسکی دیگه چی میگه؟ من اگر پرزیدنت شوم مردم کیحال ببرم. چه چیزی؟ روز مردم سیاست تاجیکستان فقط یک حزب، اونم حزب خلقی دموکراتی مونوپول شده است، گرفته است و 6 حزب سیاسی هم که شما گویا اینکه هستن میبینید اونا فیلیال همین حزب خلقی دموکراتی هستند و این احزاب یعنی حزب‌های خرد که امروز شما دیدید با فکرم که یکی از این حزب‌ها اعلام کرد که نامزد خودش برای انتخابات بفرستد. رستم کیمچیف حزب اصلاحات اقتصادی بود با فکرم، اعلام کردن که میروند. بعد حزب سوسیالیستی بود عبدالحلیم غفاروف. ببینید 3-4 تا مسخره باز هستن. راست دیگه من حیران میشم. من میدونم که مثلا ما را تماشا میکنن. ببینید نماینده های احزاب سیاسی، مردم همین بازی فلش یعنی بازی دروغ شما را درک میکند و میدوند. به حد زیادی بعد خودتون خوسه نکنید، کم نکنید. اگر میخواید مثلا در میدان سیاست تاجیکستان حداقل خودتون نشان دهید، یک طرز یک نمود خودتون نشان دهید که شما هستید. شما 7 سال نیستید، 7 سال نمیدونم در کدام گور هستید. 2 ماه پیش از انتخابات میگید که من میرم انتخابات میشم. خب کی شما را میشناسد؟ کی به شما آواز میتید؟ شما چگونه مثلا همون 8% یا چند است مثلا 8% آرا را میگیرید، آوازا را میگیرید، کمیسیون انتخاباتی شما را اجازت میدهد که بروید شرکت کنید؟ چگونه آخه این صورت میگیرد؟ بنابر همین این بازی های لهو و لعب برای مردم معلوم است و مشهور است. بنابراین دو مسخره باز اومدن میگن چی؟ یکیش میگه که من میخوام در تاجیکستان چی بسازم؟ مترو در تاجیکستان مترو. شما همین ما وقتی که زمین خانه مانا پابل میکردیم دو تا بیل میگرفتیم از تک زمین آب میبرومد. حالا با این حالت شما چگونه میتونید مترو سازید در دوشنبه؟ ما در دوشنبه اتوبوس نمیتونیم، حرکت اتوبوس، قاعده حرکت اتوبوس نمیتونیم تنظیم کنیم. هر روز در فیسبوک شما نگاه کنید مردم صورت میگیرن میپرتن عکس‌ها را. چقدر مردم عذاب و مشقت دارن در این اتوبوس و در این مارشروتکا. ما نمیتونیم همین رفت و برگشتی مارشروتکا را تنظیم کنیم. یک چیز عادی بالای زمین است، نمیگم تک زمین، بالای زمین نمیتونیم تنظیم کنیم. مردم روزی سیاه دارد، روزانه برای از چینام دارد، از قزاقان یا از این طرف از زرافشان تا سنتر تا نمیدونم ایرپورت یا جای دیگه رفتن یک روز سیاه خطی میره 2 ساعت 3 ساعت با یک مارشروتکا میرود. شما با مارشروتکا نمیتونید که شهر را تامین کنید، زندگی مردم را تامین کنید. شما درباره مترو گپ بزنید. خب دیگه من مترو میسازم. و باز یک پیشنهاد دیگر از همین یک خوسه، من میخوام که چی؟ ورود به دوشنبه پولکی شود. خب شما همین تصور کردید، بفکرم بسیاری دیدید ورود به دوشنبه، وارد شدن به دوشنبه پولکی میشود. این مردم نان خوردن ندارن. از کجاها میبیان که به دوشنبه مردی کاری کنن، مردی کاری، حمالی کنن، عرابکشی کنن، بیگاه 2 تا نان خانه شون برن که کودکاشون فرزنداشون از گرسنگی نمورد. کی گفت اینا؟ عبدالحلیم گفت. عبدالحلیم غفاروف، این نفری که خودش سوسیالیست میگیرد، میگه که من میخوام که دوشنبه چی شود. در کجای شما سوسیالیستی است؟
سوسیالیسم همیشه یک چی بود؟ یک روند، یک نظام بسیار مردم دوست بود. و اتحاد شوروی را شما نگاه کنید، 70 سال شوروی را وقتی شوروی و سوسیالیسم میگفتن مردم یعنی چی؟ همه چی به پول. کمونیسم یعنی چی؟ کمونیسم یعنی همه چی به پول. سوسیالیسم یک زینه پایینتر از کمونیسم بود. دولت شوروی دولت سوسیالیستی بود، دولت اجتماعی بود و با کمونیسم میرفت. کمونیسم یعنی همه چی به پول. سوسیالیسم یعنی از شاخه پایینتر، یک زینه پایینتر از کمونیسم. کمونیسم یعنی همه چی به پول. البته دروغ بود، ولی سوسیالیسم همین بود. امروز رئیس حزب سوسیالیستی میگوید که من در دوشنبه مترو میسازم. این یکم مثلا مزخرف. دویم مزخرف همین که من راه را چی ورود به دوشنبه را چی میکنم؟ پولکی میکنم. حالا تو خودت از کجا آمده که کیم به تو این حق داده است که دوشنبه را پولکی؟ خدای نکرده اینا، این احمقا، این عروسکا اگر که مثلا پرزیدنت، تصور کنید یک لحظه تصور کنید که همینا رئیس جمهور شوند. خدا نکنه. با همین عقل، با همین فراست، با همین فرهنگ سیاسی من میخوام که ورود به دوشنبه پولکی شود. یک خوسکی دیگه شه، عروسکی دیگه چی میگه؟ من اگر پرزیدنت شوم مردم کیهان میبرم. چه چیزی؟ مردم کیهان میبرم. بازم تاکید بکنم سید جعفر عثمان یا عثمانزاده یا عثمانوف، خب شما یا لطف کنید همین مارشروتکه ها را رفت آمدش تنظیم کنید. یک کاری کنید که دوشنبه همین مردم دوشنبه بنده خدا با پول هم که باشد از همین زرفشان تا همین ایرپورت با همین مارشروتکه با پول خودش رود بیاد. در داخل همون اتوبوس یا در داخل مارشروتکه زن و مرد قاطی پاتی میشوند. مردا بالای زنا، زنا در بغل مردا. باور کنید روز سیاه دارد مردم در راه در دوشنبه در پایتخت. شما کیهان چیکار بکنید؟ زمین اگر شما نتونسته اداره کرده.